اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، این روزها اگر شما خبر باشین تقریبا 90% افغانستان را طالبان تقریبا تسلط برش کرده، یعنی قبضه کرده. مین جایا را، مین صوبه ها را تقریبا گرفته. یک کابل منده یا چند جاهای دیگهش منده. حکومت اشرف غنی هم یک تکنیک بوده یا یک تکت بوده که ما پسپایی فعلا اختیار کرده زوبات میخوایی نارمو بیزنی. بعد از گفت و شنید یعنی امریکا و مختلف ممالک طالبان در دوحه، قطر که امریکا از افغانستان بور شد و گفت که یک حکومت ائتلاف باید جور شونه که طالبان مابین از اونا بود. بعد از او که امریکا بور شد، استی مدیدی که طالبان مسائل خوره و کارهای خوره و حمله جهادی نامنهاد جهادی خوره روک نکردن، بلکه زیاد کردن و عالیم تقریبا خبر عامیه که زیادتر جاهای افغانستان را طالبان گرفته. و تعجب جایی است که این خبرهایی که در طالبان در پیشرفت مونه دمونی دنیا، منی نیوز چینل ها، منی سوشل میڈیا او تر کی باید و شاید باید باشه نیسته. یعنی یک سانسوری خبری در دنیا حاکم است و هیچ اطلاعی از افغانستان نیه که طالبان بسیار در شدت در او پیش قدمی کردن، یا حتی در مرز ایران هم که است مگر رسیده، در بارڈر ایران هم رسیده. پس این هم در منی سوشل میڈیا مو توخ کردی که منی پارلیمنت استرالیا بود، انگلند بود، همیتر مختلف جاها در امریکا هم بعضی از هموطنا و مردم ازمو احتجاج بور شدن که کشتار هزارهای جهان مخصوصا افغانستان باید روک شونه. در مختلف سراسر دنیا ریز جاها احتجاجی مظاهره ها شده که اوتر باید اگر مو شد خوب اوتر نشده. اول خویه که این احتجاج کی مشد یا مظاهره های کی شده و در دنیا یک منی توییتر هم یک چیزا چلید که قتل عام ھزارہ و کشتار ھزارہ باید تمام شونه. این چیزا ضروریه، این چیزا بسیار خوبه که مو آواز خوره، مظلومیت خوره در دنیا بیرسندنی. لیکن چیزی که ضروریه ایه که مو باید اصل راهی ازیره که مو چطور روک میتنی ایره مو شما باید طرفش توجه کنی. چی در کویتا باشه، چی در افغانستان باشه که در افغانستان بیشتر ایغیتا مردمی از موردی هجوم قرار گرفته و خاک به دهان خدا نخواسته اگر این روال پیش بره، میتر کارهای طالبان پیش قدمیش پیش بره، یک قتل عامی هزارها و شیعان افغانستان شدنی است انشاءالله که این دشمنا را نیست و نابود کنه. لیکن مو کشته چون تو که مو چقدر بی‌بس مردم هستی، مو چقدر از آینده خو، از مستقبل خو، از فیوچر خو یگو فکری یا یگو برنامه یا یگو لایحه عمل یا یگو پروگرام مو نداری. مو فقط آواز کنی سوشل میڈیا رही مونی، مو فقط چند سفارت پیش سفارت خانه ها و پیش UN دفتر شی مو احتجاجی مظاهره ما کدی یک روز لیتیگا تمام. لیکن اونهایی که در افغانستان هستن، مردمی افغانستان را ما مورد توجه قرار میدم، مخاطب قرار میدم. ببخشین مسئولین چی را، سربراهان چی را، آقای خلیلی را، آقای محقق را، دیگه سربراهان را شما تو کین در ازی که مو فقط آواز بلند کنی که کشتار ھزارہ بند شونه، قتل عام ھزارہ بند شونه، اینا کافیه. مردم باید خود چی بریز خود خو یک پروگرام باید داشته باشه. مردم خودی باید آواز بلند کنه، یعنی پلانینگ داشته باشه، یک لایحه عمل داشته باشه برای راه نجات از خود خو. اعتماد به نفس داشته باشه یک قوم. قرآن هم گفته ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. مو کشتار ھزارہ را فقط در سوشل میڈیا محدود کردیم. نه خلیلی پروگرام داره، نه محقق کسته پروگرام داره، نه دیگه بزرگای ھزارہ در افغانستان پروگرام داره و منتظر است که یک دست غیبی باید، منتظر است که یک ملک سوم باید نجات بیده شیره. نموشه ایتر باور کن تجزیه و تحلیل ها در ازی
نکته مهمه سندنه که یک قتل عام منتظری ھزارہ های افغانستان است و خانخواه اثرات برای مردمی آزاد کویته هم است و مو در چی خواهی غفلت هستیم، مو در چی بدبختی هستیم. مو حتی یک بجلی خورد در ھزارہ ٹون حل نمیتونی مسئله شیره، مو حتی یک آور مسئله شیر که است حل نمیتونی، مو حتی گیس را مسئله شی حل نمیتونیم، مو یک لایبرری که بند است او را مو واز نمیتونیم، مو یک یونیورسیتی که جور مونی او را مود پای تکمیل نمیتونی برسندنی. هزار اعتراضات میشه و اون نفری که جور کرده او هم دیگه از میدان غیب میشه، اون ترمنده کی منده. لذا این چیزها را ما شما باید طرفش توجه کنی. ما امینجی وظیفه خود دانستم گم که باید مردمی آزاد افغانستان باید عملی اقدامات کنه، باید هر چی میتونه خود خوره آماده جنگ کنه، آماده دفاع کنه از طالبان و الا زنهای شما و الا اولادهای شما مورد هجوم قرار میگیره، جوانهای شما خدای نخواسته کشته میشنه و از او بعد یک تاریخ شاید ثبت شونه که او قومی که فقط دمونی فضای مجازی منی سوشل میدیا آواز بلند کرد در میدان عمل اینها اتحاد و اتفاق نداشتن، پروردگار طالبان را و دیگه حامیایش را نیست و نابود کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.